سخن از استقلال، سخن از آزادی است. همه جا تن به تن، همه جا کیف به کیف، اثری بغض و بلا خیستن است. مثل باران به همه خشکی آن ریختن است. سخن از استقلال، سخن از بیداری است. استقلالیت از خودشناسی به وطن دوستی ابتدا می‌گیرد. همایون باد استقلال تاجیک. استقلالیت سرچشمه مهر و محبت و دوستی و رفاقت است. استقلال مثل فانوس آینده را برای ما روشن ساخت. استقلالیت دولتی تاجیکستان برای مردم کهن‌بنیاد و سربلند تاجیک بزرگترین و شکوهمندترین صحنه سیاسی و تاریخی به حساب می‌رود.